بسیار زندگیم خراب است بیادر و ما همین رضا شدیم هیچ چیز خوردن نداریم. غیر دربار خدا دیگه هیچ چیز بچه حکم کراچی آمد دانای ناندایی پیش یک لقمه نان میگرده. کنار خواهر محترم هستیم، مشکلاتش از خودشان میشنویم. خوب هستین شما؟ سلام علیکم بیادر جان، خوب هستین؟ بخیر. میشه مشکلاتتان بگین که سرپرست فامیلتان است، کسی کمکتان میکنه، اینا با شما چی نسبت دارن؟ سرپرست فامیل خودم هستم بیادر جان. مدت 10 سال شده که پدر مادر مرده. این بیادر اکایم است. دو تا خرد هستن، دو تا کار رفته پلاستیک فروشی میکنه، یکی شاگرد مستری دیگه. کس کمک نمیکنه به من. بسیار وضعیت زندگی ما خراب است. و شما تنها با این برادر اکایتان هستین؟ شما ازدواج نکردین؟ نه ارسی نکردیم. این 4 تا بیادر اکایم مسکلشان هست. فقط با این پلاستیک که اینا مفروشن یا جمع میکنن با این شب روزتان میگذرن؟ اینمی پلاستیک فروشی میگن. به خودم مسابقه کار میکردم، بعد نمیتونم کار کردن نمیمانم دیگه. این بیادرکای مسئله کار میکنن. بسیار مشکلات زندگی ما زیاد است. هیچ چیز خانه نداره. این خیلی بینید شما نمی کمک کردین. این بیادرکای بسیار زیاد خوار زار است. در مکتب در جای هر کس هر چیز میگشن. بسیار وضعیت زندگی ما خراب است. ان ما حتما شما رو داشتیم باشیم، کوشش میکنیم که با شما یک اسپانسر ماهانه پیدا کنیم. به خیر استفاده کنین ان شاء الله. خیر بینید، زنده باشی بیادر جان. شما خیر باشید. تشکر. ولایت مزیات است. من خودم بی سرپرست هستم. در خانه کس کوی ندارم. این بچه کلان میره در پلاستیک فروشی خودم دیگه. بسیار حالت خراب است. میرم در خانه کالاشویی میکنم دیگه. بخار صدا دست ما مبارک روی کلش. شوهرتان کجاست؟ شوهرتان چی کار میکنه؟ شوهرم نادرک است. نیز خانه بسیار حالت ما خراب است. خیر ببینه، زنده باشه که خیر استفاده کنه. ما کمک خداوند قوتشون جمع کنه. خیر باشه. زنده باشه. مشکلات زندگیم بیوستم. بچه‌م بیوزن است. مادر 4 اولاد است. بچه حکم کراچیوان. بسیار زندگیم خراب است بیادر و ما همین رضا شدیم هیچ چیز خوردن نداریم. غیر دربار خدا دیگه هیچ چیز بچه حکم کراچی آمد دانای ناندایی پیش یک لقمه نان میگرده. میخی روزگارم خراب. شوهرتان وفات کرد؟ خانه‌ام غلطیده زیرا خط است. ما پدر اولادم در مرض قلبی فوت کرد. مرد. اولادکای امتیاج خودم در کالاشویای مردم دستایم تکه تکه شده. خیرش نکنین دیگه مادر. کمک کرده جنت فردوس بخیر نصیبش باش. کنه. بخیر باش. بخیر.